سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشین. امیدوارم ویدیوها تا اینجا خیلی به دردتون خورده باشه، مفید باشه براتون. اسم چنل ما فیزیک آسانه. سعیمون اینه که فیزیک رو آسون کنیم، راحتش کنیم، مطالب سنگین رو هی سبکش کنیم، کوچیکترش کنیم، آسونترش کنیم که بتونین شماها یه قدم به فیزیک علاقه‌مندتر و نزدیکتر بشین. اگه این اتفاق افتاده باشه یعنی من به هدفم نزدیک شدم. خسته نباشید. بریم سر درس امروزمون. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، حمایت کنین منو. بچه‌ها درس امروز ما همونطور که پای تخته داریم میبینیم بالابر هیدرولیکیه. بالابر هیدرولیکی یکی از در واقع وسایل و کاربردهای اصل پاسکاله. یعنی شما اولین چیزی که باید بدونید اصل پاسکاله که از طریق اون بگیم حالا بالابر هیدرولیکی رو چجوری استفاده میکنیم، کجا به دردمون میخوره و میشه کاربردش. اصل پاسکال چی میگه بچه ها؟ میگه اگر شما یه ظرفی داشته باشید که شاخه ها و دهانه های مختلفی داشته باشه، به یکی از این دهانه ها یه پیستون وصل کنید و بیاین مایعی که داخل این ظرف هست و توسط پیستون بهش فشار وارد کنید. ببینید سطح مایع در تمام شاخه ها به طور یکسان بالا میره، هم اندازه بالا میره. در واقع اصل پاسکال اینو میگه که اگر به یک نقطه از یک مایع نیرو وارد کنیم، فشار وارد کنیم، این نیرو و این فشار به طور یکسان به تمام نقاط مایع درون ظرف و حتی به بدنه ها و دیواره های ظرف هم وارد میشه. پس این میشه اصل پاسکال. حالا کجا کاربرد داره؟ شاید مکانیکی رفته باشین، دیده باشین که بچه‌ها یه ماشین خیلی سنگین رو روی سکویی میذارن که یه لوله زیرشه. در واقع این لوله همین لوله یو شکلیه که دارین تو شکل من میبینید. سکو ماشین بزرگ حالا سنگین رو روش قرار میدن و با یه نیروی بسیار کمی که اندازه مثلا نیرویی که یه مکانیک با پا به یه پدال داره وارد میکنه. وقتی مکانیک به سطح کوچیک نیرو وارد کرد، این باعث میشه ماشین به اون سنگینی که روی سطح خیلی بزرگه چیکار کنه؟ به سمت بالا حرکت کنه. حالا مکانیک میره داخل چاله مکانیکی و اون کاری که لازمه روی ماشین انجام بده رو در این حالت انجام میده. از این فرمول بچه‌ها در واقع طبق اصل پاسکال استفاده میکنیم برای مسئله های بالابر هیدرولیکی. میگیم نیروی کوچیک، یعنی اون نیرویی که مکانیک داره وارد میکنه به اون پداله که گفتیم کوچیکه، مساحتش هم کوچیکه، برابر با نیروی بزرگ که حالا نیروی چیه؟ وزن ماشینه، به اون مساحت سکو که بزرگه و ماشین ما روش قرار میگیره. پس F1 به آیه 1 مساوی F2 به آیه 2. نیرو واحدش بچه ها نیوتن، مساحت متر مربعه. ولی اگر اینجا شما دیدید که واحداتون مثل هم بود، مساحت A1 A2 ولی هر دو سانتی متر مربع بود، چون هر دو در طرفین تساوی با هم ساده میشن نیازی به تبدیل واحد نداره. ممکنه بچه ها تو مسئله به جای اینکه مساحت به شما بده شعاع بده. خب معمولا ما اینا رو گفتم بهتون شکل لوله ساخته میشه، یو شکل، سطح مقطعش یه دایره است. اگر شما بخواید مساحت دایره رو در نظر بگیرید به این فرمول میرسید که F1 به روی PR1 به توان 2 مساوی F2 به جای سطح مقطع اینم PR2 به توان 2 میذاریم. یعنی اینکه دایرمون میشد شعاع ضرب در شعاع ضرب در عدد پی برای هر دو سطحمون. پیا رو بچه‌ها الان چون هر دو تو مخرج تساوی وجود داره میتونیم ساده کنیم و برسیم به این فرمول که F1 به روی R1 به توان 2 مساوی F2 به روی R2 به توان 2. یعنی نیروی کوچیک به شعاع کوچیک اون بالابر هیدرولیکی به توان 2 مساوی نیروی بزرگ که حالا وزن ماشینه به شعاع در واقع پیستون بزرگترمون به توان 2 یا اصطلاحاً میشه گفت مجذور شعاع بزرگتر. این شد فرمولمون. پس این نیروها واحدش نیوتن، این میتونه متر یا سانتی متر باشه. مهم اینه که اگه متر دو طرف متر، اگه سانتی متر دو طرف هم سانتی متر باشه.
حالا بریم یه مسئله حل کنیم ببینیم من این همه حرف زدم چی گفتم و به چه دردمون میخوره. میگه ماشینی به جرم 2 تن. فرض کنین الان یه ماشین جرمش 2 تنه. حواستون باشه جرمو داده 2 تن بچه‌ها، وزنو نداده ها. جرمشه به شعاع 300 سانتی متر روی یه پیستونی قرار داره که شعاعش 300 سانتی متره. چون این بزرگتره، مثلا من میگم نیروی وزن ماشینم رو میگیرم برای در واقع شعاع پیستون بزرگترمون، یعنی پیستون دوممون، و چون ندارمش میگم جرمو باید ضرب در شتاب گرانش کنم. جرمی که داده 2 تن، 2 تن یعنی 2000 کیلوگرم، ضرب در 10 بکنم، نیروی بزرگتر من میشه چی بچه ها؟ 20000 نیوتن. پس وقتی جرم بهتون داد حواستون باشه باید وزنش رو پیدا کنید که بشه نیروی بزرگتر شما. بعد گفته به شعاع، پس مساحت نداده. من از این یکی فرمول باید استفاده کنم. R2 رو به من داده 300 سانتی متر میذارم. اگر شعاع پیستون کوچیک در این مسئله 3 سانتی متر، خب کوچیک R1مون 3 سانتی متر باشه، میخوایم ببینیم که اون نیرویی که مکانیک برای بالا بردن ماشین باید صرف کنه، یعنی F1 ما چقدره. پس چون نیرو داریم و شعاع داریم مطمئنا باید از این فرمول استفاده کنیم. میذاریمش توی این فرمول بچه‌ها. چون فرمول پای تخت است دوباره نمی‌نویسم، میگم F1 رو ندارم. R1 هم به توان 2 9 مساوی F2 رو پیدا کردیم. وزن ماشین 20000 نیوتن به شعاع من که بچه‌ها اینجا 300 به توان 2 برسه میشه 90000. یکی میپرسه چرا تبدیل نکردی سانتی متر؟ باید به متر همیشه تبدیل بشه. گفتیم بچه‌ها اگه دو طرف رابطه مثل هم باشه، حتی میتونه میلیمتر باشه، یعنی اگه این ور میلیمتره این ورم میلیمتر باشه، نیازی به تبدیل واحد نداریم. ولی یکی متر یکی سانتی متر، یکی متر یکی میلیمتر، اونجا حتما باید هم واحد بشه، مثل هم بشه. نیوتن نیوتن، متر متر، یا سانتی متر سانتی متر. حالا دیگه بچه‌ها طرفین وسطین میمونه و حل این سوال تموم میشه. F1 مساوی میشه با 9 ضرب در 20000 به روی 90000. صفرا رو که با هم دیگه بزنیم 9 هم با 9 ساده کنیم میشه 2 نیوتن. نیرویی که باید مکانیک وارد کنه تا ماشین به این سنگینی اندازش چقدر بود بچه‌ها؟ 2 تن رو به سمت بالا حرکت بده. این شد مبحث بالابر هیدرولیکی. فقط حواستون باشه گاهی مساحت میده، گاهی مساحت رو باید پیدا کنید، یا اگه بهتون شعاع داد از این فرموله برید که خیلی راحت‌تر بتونید مسئله ها رو حل کنید. خسته نباشین، امیدوارم لذت برده باشین، استفاده کرده باشین و منو حمایت کنین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خدا نگهدار.